سلام، خوب هستین؟ خوش اومدین به چنل من. برای اونایی که منو نمیشناسن خواستم خودم معرفی کنم. اسم من ریحانه است و حدود 1 ماهی هست که یوتیوب چنلم رو شروع کردم. من توی ویدیوهام اصولا یه ذره راجع به تجربه‌ام از مهاجرت به آمریکا حرف زدم. یه 2 تا یوتیوب ویدیوی دیگه هم دارم که یه ولاگه و یکیشم راجع به ژورنال نویسیه، ولی اصولا همین تجربه زندگی و کار و درس و تو آمریکا راجبش حرف زدم. این دفعه اومدم که یه ذره راجع به تجربه‌ام توی کار توی کورپریت آمریکا حرف بزنم. من از سال 2018 که کار رو شروع کردم. راستش رو بخواین تجربه کاری فکر نمی کنم داشته باشم. یه تجربه اینترنشیپ داشتم تو ایران، یه 6 ماه، در حالی که درسامو تموم کرده بودم، هنوز تزم مونده بود. یه 6 ماه فاصله بود که تو اون فاصله من شروع کردم برای یه شرکتی کار کردن. برای اونایی که نمیدونن، من رشتم عمران سازه و توی لیسانسمو از دانشگاه امیرکبیر گرفتم، فوق لیسانسمو از دانشگاه تهران تو سازه و برای دکترا اومدم آمریکا. در واقع PhD گرفتم تو سازه، ولی در واقع اسپشالتیم یا اون تخصصمو توی نان دیستراکتیو تستینگ یا تست های غیر مخرب سازه میشه بهش گفت، تست هایی که در واقع به سازه آسیب نمیزنه، راجع به اون گرفتم. و آره دیگه، من PhD مو گرفتم. یه 4 سال و نیم PhD طول کشید. توی شیکاگو بودم. بعد برای کار به این شرکتی که الان توش کار میکنم و تقریبا بالای 7 ساله که توشم اومدم. واقعا چون تجربه کاری توی هیچ شرکت دیگه رو ندارم، یه ذره اینا یه اصطلاحی توی انگلیسی هست که میگن که take this with a grain of salt. یعنی در واقع من تجربه خودمو دارم میگم، نمیتونم خیلی عمومیت بدم راجع به این که مثلا آیا همه جا اینجوریه یا چی. من خودم این تنها تجربه کاریمه و این در واقع میخوام راجع به اکسپریانس و اون چیزام حرف بزنم، اتفاقایی که افتاد. آره دیگه، خلاصه از سال 2018 اومدم تو این شرکتی که الان کار میکنم و در واقع کارم رو شروع کردم. راجع به خود کاری که انجام میدم بخوام بگم، من توی شرکت، بخوایم شبیهش رو تو ایران بگیم، مهندسی مشاور برای سازه کار میکنم. منتها شرکتمون خیلی پرکتیس های مختلف داره و من تو خود بخش سازه و دیزاین کار نمی کنم. اسم این بخشی که توش کار میکنم فرنزیکسه، که اگه بخوام یه توضیحی راجبش بدم اینجوریه که حالا توی این مثالشو توی اون یکی ویدیوم هم زدم. مثلا فرنزیکس شاید اسمشو توی مثلا این فیلم‌های جنایی شنیده باشین. در واقع این مدلیه که حالا تو فیلم‌های جنایی اینجوریه که یه فرنزیکس آفیسر میره که مثلا یه یه جرم جنایتی اتفاق افتاده، یه قتلی چیزی اتفاق افتاده، طرف میره که مثلا اویدنس و اون کلوها، اون چیزایی که وجود داره رو بررسی میکنه، ببینه که مثلا چه اتفاقی افتاده، مثلا کشف کنه که مثلا قاتل کیه یا مثلا چه جوری طرف کشته شد. حالا نمیخوام اینجوری دارکش کنم قضیه رو، ولی مال ما هم شبیه اینه، ولی حالا با با کاربرد سازه‌ایش در نظر بگیرین. مثلا یه سازه خراب میشه یا مثلا حالا ممکن نریزه، مثلا ممکنه مثلا یه جای ترکی روی
یه اتصال یه ستون به تیری یا مثلا یه ترکی یه جای ساختمون پیدا شه، بعد همه نگران شدن که ببینن که اوکی چه اتفاقی افتاده. ما میریم نگاه میکنیم، حالا هدفهای مختلفی هم داریم، میریم نگاه میکنیم. گاهی وقتا هدفمون اینه که بریم ببینیم چی اصلا باعثش شده، بعد مثلا آیا این امنه که آدم ها اونجا باشن، آیا باید مثلا یه ریپری یه چیزی برای بهتر شدنش ارائه بدیم که مثلا مطمئن شیم که مشکلی پیش نمیاد و اینا. گاهی وقتا هم در واقع یه سری گروه های مختلفن که مثلا چه میدونم این اتفاق مثلا برای خونه یه صاحب خونه افتاده، بعد مثلا این چه میدونم کسی که خونه رو ساخته مقصر بوده یا کسی که دیزاینش کرده مقصر بوده. در واقع دنبال تقصیر میگردن که مثلا بعد چه میدونم پول اصلاح و این چیزاشو بدونن از چه طرفی بگیرن. خیلی بخشای وسیع و متنوعیه. ما در واقع حالا همین هدف اصلیش همه یکیه، مثلا بری پیدا کنی ببینی چرا یه چیزی خراب شده یا چرا مشکل پیدا کرده، مقصرش کیه و اینا. ولی ممکنه برای کسای مختلف کار کنی، مثلا برای وکیلا کار کنی که مثلا دنبال اینن که ببینن مثلا کی باید پول بگیرن. گاهی وقتا برای اینشورنس کامپانی ها و بیمه ها میری کار میکنی که اونا مثلا چه میدونم یه سیلی یه چیزی اومده، یه بلایای طبیعی اومده، بعد مثلا بیمه این فقط اگه در اثر این حوادث طبیعی باشه کاور میکنه، در مقابل مثلا چه میدونم اگه یه آسیبی از قبل وجود داشته باشه اونو نمیخواد پولشو بده. مثلا ما میریم نگاه میکنیم ببینیم که اوکی این دلیلش آیا این مثلا این ترکی که رو پنجره هست به خاطر این طوفان است که اومده یا این قدیمی میزنه اونا، شبیه این چیزا. حالا من خودم هم خیلی رو اون کارهای بیمه‌ای و اینا کار نمی کنم، ولی کلا چیز فیلد بزرگیه و همه اینا رو شامل میشه. آره دیگه خلاصه من 7 سال خورده پیش که شروع کردم خیلی ایده نداشتم که زمینه کاری مثلا دقیقاً چه. من میدونستم که مثلا من خودم خیلی به دیزاین صرف، یعنی مثلا بری سازه بلند مرتبه و این چیزو تعریف کنم، خیلی به اونا علاقه نداشتم و این مثلا به نظرم برام جالب بود که مثلا این نوع مثلا دنباله مشکل بگردی و دلیلشو پیدا کنی، اینو به نظرم میذاره جالب بود که برم و پیدا کنم. آره دیگه خلاصه بعد از اینکه من حالا توی ویدیوهای قبلی هم گفتم از شیکاگو موو کردم نیویورک، تنهایی هم موو کردم، یعنی پارتنر خودم اونجا هنوز داشت درسشو تموم میکرد و من تنهایی اومدم اینجا تا اون درسشو تموم میکنه دیگه کارمو شروع کردم. توی خود منهتنم بود شرکتمون و کارو شروع کردیم و اینا. اولین روز کاری خیلی خاطره خاصی راجع به اولین روز کاریم ندارم. یه خاطره که خیلی یادمه و اینا اولین روزی بود که سر سایت رفتم. این کلا ماهیت رشته ما این مدلیه که کار فقط کار مثلا توی آفیس نشستن و اینا نیست که پای کامپیوتر باشی. یه ذره حالا بسته به شرایط و اون کارهایی که دم دستمونه داره، ولی اصولا یعنی یه جورایی مثلا 50% واقعا میری سر ساختمون. حالا ساختمون میتونه ساختمون باشه، میتونه مثلا پل باشه، میتونه هر نوع سازه‌ای که بشر بسازه باشه. نصفش در واقع توی فیلد توی بیرون انجام میشه، نصف دیگه‌شو میشه بگی که مثلا تو آفیس و ایناست. خلاصه اولین تجربه من از سر سایت رفتن، منم اصولاً حتی توی پی‌اچ‌دیم حالا کارهای آزمایشگاهی زیاد میکردم ولی توی سر سایت نرفته بودم. مثلا توی ایران که همه کارا مثلا توی مثلا همون تجربه اینترنشیپ هم کارآموزیم هم توی آفیس بود، مثلا برای همین کار دیزاین و اینا میکردیم.
توی دانشگاه هم که خیلی یادم نمیاد، شاید برای مثلا درس فولادمون یه بار استاد ازمون گفته بود که برین مثلا از سازه ها مثلا عکس بگیرین در حال ساخت و اینا، مثلا شاید در این حد مثلا یه چک کرده باشم، یا مثلا 1-2 تا اردو با دانشگاه رفتیم که مثلا اینا. کلا خیلی تجربه یه چیز نداشتم. آره دیگه، خلاصه من فکر کنم روز 2-3 کاریم بود و اون اولش هم حالا خیلی که کار نه میدونستم، آشنا بودم خیلی باشنم. آره اون اولم طول میکشه که مثلا رو پروژه های مختلف کار کنی و اینا، کلا یه ذره کار کم داری و اینا، سعی میکنن که مثلا با گروه های مختلف که مثلا دارن کارهای خودشونو میکنن تو رو مثلا باشون هم گروه کنن که مثلا تو بری و مثلا روی کار یاد بگیری کار کردن و در واقع. حالا میگم دیگه اینم اولین تجربه چیز من بود. من کار نداشتم و بعد یکی میخواست بره سر کار و سر سایت و بعد به من گفتن که تو با این برو برای خودت بوت ورک بوت بهش میگن، از این یه بوت هاییه که مثلا یه استانداردی داره که مثلا لیز نمیخوره، مثلا رو چیزای برق چی بری برق نمیگیرت تو اینا، کلا برای سیفتی و امنیت کاری و ایناست. بهم گفتم برو از اونا بخر و چیز کن، فرداش برو سر سایت، فردا صبحش. منم فکر کنم منم اول رفتم یه جایی که برای همین چیزای بوت اینا نزدیک خونم اون موقع پیدا نکردم. بعد دیگه اون موقع هم پارتنرم یه هفته آف گرفته بود که همون هفته اول کاری منو پیشم باشه که مثلا من عادت کنم به محیط و مثلا اینا. دیگه با هم رفتیم، فکر کنم مید تاون نیویورک بود، یه استوری بود که مثلا همین کفشای چیز میفروخت و اینا. فکر کنم اون موقع بوتی که گرفتم مارک تیمبرلند بود که مثلا کلا از این برای استاندارد کاری و اینا چیز داره، یعنی نه کار مثلا هر کفشی که بیرون میپوشی، یه کفش خاصیه که مثلا بهش میگن استیل تو، روش مثلا توی این قسمتی که انگشتای پا هست یه چیز فلزی داره که مثلا اگه چیزی افتاد رو پات مثلا چیزی نشه و مثلا اینا. آره دیگه خلاصه رفتیم و این کفش رو من گرفتم و قرار شد فرداش برم چیز دیگه. حالا اون روزم به صورت عجیبی روز سردی بود دیگه. من رفتم سر سایت و یه آقایی بود که چیز بود اونجا بود، حالا این دیگه با شرکت ما نیست، ولی این حالا من اون موقع نمیدونستم این آدم، بعدم فهمیدم که از ایناییه که مثلا میره چه میدونم از هواپیما خودشونو میندازن یا از این بانجی جامپینگ ها و اینا انجام میدن، کلی از این اسپورت های پرخطر و اینا انجام میده. خیلی آدمه مثلا عاشقه مثلا چه میدونم کارهای عجب و غریب و اینا بود. خلاصه رفتم و کارم این مدلی بود که حالا اسم این چیزا میشه باکت، فکر کنم خرپشته ما میگیم بهش. این قسمت بالای ساختمون طبقه خیلی خیلی بالاه که معمولا جای آسانسوره یا جای مثلا بالای پله ها و اینا میشه. این قسمت رو باید بررسی میکردن. الان دقیق یادم نیست چش بود، ولی باید نگاش میکردن، ولی راه دسترسی بهش از بیرون بود چون میخواستن این چیز بیرونش رو نگاه کنن. بعد یه دونه چیز بود، یه دونه مثالت چی بهش میگن، اینجا بهش میگن اسکافولد، ولی یه داربستور اینجوری بغل ساختمون بود. راه رفتن به بالام رسیدنش یه پله‌ای بود از این، نمیدونم دیدین، از این نردبونا که اینجوری یه دونه نردبون کامل نه، اینجوری رو هم اسلاید میشن، رو هم حرکت میکنن، اینجوری بلند میشن. برای این مثلا 3 طبقه 4 طبقه بالا بود با این نردبونه میرفتی بالا. حالا منم نمیدونم مثلا نمیتونم بگم، آره خلاصه از این نردبونا بود و بعد یه 3-4 طبقه اینجوری با این همجوری میرفتی بالا. حالا موقع بالا رفتنش خیلی چیز نبود، سعی کردم از این مدل هم بود که این نردبون رو میذاشتی
بعد مثلا یه تنابی داشت که باید از اون بالا مثلا به یه جایی گیرش میدادن که حرکت نکنه. خلاصه این پسره اول رفت بالا، رفت اونو فیکس کرد و اینا، بعد به من گفت که بیا بالا. رفتن بالاش اونقدر چیز بد نبود. من دیگه همینجوری دستمو گرفتم و رفتم بالا و اینا. فقط گفتم اون روز سردی بود. ما دیگه خلاصه اون بالا بودیم و اینا، مثلا کردم پایین رو نگاه نکردم و رفتم بالا و اینا. بعد اون بالا بودم و دیگه کاره رو کردیم و اینا، نگاه کردیم و اینا. بعد قرار شد بریم پایین. حالا توی همین مرحله‌ای که مثلا داشتیم ما نگاه می‌کردیم و اینا، یه برف لایتی شروع کرد اومدن. بعد حالا بعدش هم این بود، هوام سرد بود دیگه. بعد این نردبونه هم فلزی بود، بعد برف اومده بود روی این پله های این چیز، بعد یخ زده بود یه کمی. حالا این پسره هم نمیتونست اول بره چون باید نردبون رو باید باز میکرد میومد پایین. این خلاصه به من گفت که تو برو، تو اول باید بری. و خلاصه من حالا دستمو گرفتم، دستمو دو طرف گرفتم تا اومدم. همیشه اون اولین پلش خیلی سخته چون اون نردبون که میره بالا تو باید اینجوری یه ور، باید اولا به سمت نردبون باشی، پا تو یه ور بذاری روی پله، بعد کامل روش سوار شی و بیای پایین. من دستمو گرفتم، اولین پامو که گذاشتم، بعد دیدم پام داره لیز می‌خوره. بعد دیدم پسره یهو شروع کرد منو مثلا اینجوری، چون منم روز اولی بود که داشتم این چیز می‌کردم دیگه، این خیلی هم تجربه چیز نشدم. من چیز کرد که آره مثلا هر قدمی که برمیداری با پات یه دور بکش روی این رده های نردبون که این یخشو اول بکشی کنار، بعد پای بعدی تو بزن. آره دیگه خلاصه من یعنی واقعا قلبم توی دهنم بود تا اینکه به اون پایین رسیدم و اینا. خلاصه آره این تجربه اول من از سایت بود که خیلی هم ترسوند خداییش. من یه ذره سنکوب زده بودم اون اولش. ولی آره دیگه فکر کنم بعد اون دیگه تجربه اینقدر ترسناکی نداشتم. انقدر بدشانسیم همون هفته اولین یهو بهم خورد و اینا. یه ذره بحث این آدمی که باهاش بودم هم بود. یعنی مثلا من اون موقع نمیدونستم که اگه از چیزی احساس خطر میکنم یا مثلا میترسم میتونم بگم که نه مثلا من اینجا مثلا احساس چیز نمیکنم، یا اینجا هم کلا مثلا اگه از ارتفاع میترسی و اینا مثلا فورس طرفو مجبور نمیکنن که بره و اینا، میذارن که چیز کنه، یعنی یه ذره قدرت انتخاب میدن. آره دیگه. ولی خلاصه این اولین تجربه از سایت من بود. بعدش دیگه یه ذره بحث عادت کردن و اینا هم بود. بعد این که مثلا به نوع سبک کارهایی که داشتیم یه ذره این مدل تفاوته، بخوام بگم رشته ما با رشته مثلا همین دیزاین و این چیزای تیپیکال کارهای عمرانی و سازه‌ای، یه فرقی که داره باهاش اینه که اصولا کار ما هیچ دو روزی شبیه هم نیست. بعدم یه ذره حالا کم پیش میاد که مثلا ما یه پروژه‌ای برای یه سال روش کار کنیم. ممکنه یه پروژه‌ای باشن که طولانی مدت باشن و هی بیان و برن و هی یه کار کوچیک روش بکنی بیا این ور. ولی اصولا مثلا پروژه‌ها مثلا یه هفته‌ای، 2 هفته‌ای، تشییع ماه ایناست، یا اینکه آن و آف داره، یعنی میاد و میره، یعنی خیلی متفاوته و ما خیلی این کارمون متنوعه. یه ذره اینش اون اوایل مخصوصا آدمو اذیت میکنه ولی آدم نمیدونم به ریتش یه ذره عادت میکنه و اینا، ولی برای همه نیست. یعنی اصولاً مثلا میگم حالا توی چیز سازه‌ای این مدلیه که مثلا طرف میره مثلا روی پروژه، مثلا میبینی بین 1 تا 2-3 سال روی پروژه است، بعد مثلا یکی مسئول دیزاین کردن ستوناست، یکی مسئول دیزاین کردن تیراست، یکی مثلا میره چه میدونم اسلب یا یه قسمت از طراحی یه جزئی رو دستش میگیره و خیلی خوب میشه تو اون یه زمینه. یعنی مثلا چیز میشه، متخصص میشه و چون مثلا میگم یه چیزو 1000 بار طراحی کنی خب بالاخره آدم عادت میکنه اینا. ولی مشکلش اینه که مثلا ممکنه خسته کننده باشه. یعنی مثلا برای بعضیا خیلی خوبه، یعنی بعضیا مثلا عاشق اینن که بدونن چی کار میکنن چیز کنن اینا. رشته ما این مدلی نیست، یعنی گروه ما اصولا هر چی میاد جدیده، یعنی تو هر چی هم که قبلا بدونی مثلا باید بری
چه میدونم چیز کنی در این حد که یعنی مثلا با کدا و این چیز آیین‌نامه هایی که براش طراحی میکنن، یعنی مثلا دونستن یه آیین‌نامه دردی رو دوا نمیکنه. مثلا ما پروژه میاد که مثلا یکی داره یکی رو سو میکنه تو استرالیا که مثلا آره تو اینو بد طراحی کردی اینا، مثلا ما بریم آیین‌نامه مثلا اونجا رو بخونیم. یعنی میدونی مثلا هر چقدر متخصص باشی روی آیین‌نامه هیچ وقت ته نداری. یا مثلا یه چیزی تو اروپا است مثلا باید بری با آیین‌نامه اونا. اصولا کلا باید ذهنت انقدر باز باشه و چیز باشه بعد بری دنبالش بگردی، بگی که اوکی مثلا این کانکشن و این اتصال چی رو طراحی کردن، آیا درست طراحی کردن یا نه. تو مثلا باید بری کدشون رو بخونی، بعد بری ببینی مثلا چی، چون گاهی وقتا هم اجرا ایراد کاره نه خود طرح. یعنی مثلا مهندس درست طراحی کرده این چیز بوده که یعنی مثلا مدلی که مثلا چه میدونم جوشکاری کردن ایراد داشته، یا مثلا مشکل متریالش، مشکل مثلا فولادش بوده، مثلا از یه بچی ورش داشتن که مثلا چی میگن سختیش و اینا مشکل داشته. آره دیگه، خلاصه یه چیز همه جانبه است در واقع که یعنی مثلا تو باید ذهنت باز باشه و اینا. کلن مثلا هر پروژه‌ای مثل یه اینا بهش میگن ریدل، مثل یه معماست که یعنی مثلا تو باید برید نگاه کنی ببینی چیه و مثلا چه اتفاقی افتاده و مثلا آشنایی کامل از اینکه سازه چجوری رفتار میکنه. یعنی مثلا آیا مثلا این عامل این چیزی که داری میبینی با رفتار سازه تطابق داره. حالا بعد مثلا میری میبینی اوکی پس این رفتاری درست داره عمل میکنه، متریالش مشکل داره یا چی و اینا، که جالب هستا. هیچ وقت خسته نمیشه، یعنی این خوبی رو داره و هیچ وقت برد و مثلا چیز نمیشه، کار تکراری نمیبینی. ولی گاهی وقتا مثلا چی میگن overwhelming میشه، یعنی خسته میشی که مثلا با یه چیز روتین میخوام، یه چیزی میخوام که مثلا فقط ذهنمو یه دقیقه خاموش کنم، مثلا یه کار تکراری بکنم. گاهی وقتا واقعا آدم حسرتشو میخوره، ولی نه همیشه. ولی خب بعضی موقع ها مثلا بعضی موقع هم جالب میشه. مثلا مخصوصا حالا شانسی که من آوردم، من همون اولی که استخدامم کردن از شانس، یعنی اصلا من واقعا نمیدونم این قسمت من بود یا چی بود، همزمان با اون یه آقایی رم استخدام کردن. حالا جالبیش این بود که این فرد حتی قبلا برای شرکت ما چیز کار میکرد، حالت مشاور بود. یعنی مثلا اگه یه اتفاق به خصوصی میافتاد باش قرارداد می‌بستن. خودش استاد دانشگاه بود. بعد این آدم استاد پی‌اچ‌دی من بود و حالا اینجا بهش میگن مثلا اکادمیک گرندفادر، مثل پدر بزرگ چیز میشه. حالا این آدم خودش استاد دانشگاه بود و یه متخصص بود توی بتون و اینا. این همزمان با من جوین شد و اونم تو زمینه مثلا همین non-destructive testing و اینا کار میکرد و اینا. دیگه از وقتی ما خود گروهمون خیلی تو این زمینه کار نمیکرد اون موقع، یعنی یه سری مثلا چه میدونم یه سری ابزارالات داشتیم که مثلا چه میدونم استرنگیج میرفتیم مثلا استرس سازه رو اندازه میگرفتی و یه سری مثلا شتاب سنج و این چیزا مثلا داشتیم. یه چیزای کوچولوی این ور اون ور داشتیم که گاهی وقتا بعضی موقع یکی کار کرده بود، خیلی هم سیستماتیک نبود که مثلا همه مثلا راجبش تمرین بگیرن و مثلا بدونن چجوری انجام میشن و اینا. بعد اینکه جوین شد، منم جوین شدم، ما چون جفتمون یه ذره تخصصی مثلا این چیزا رو داشتیم، یه جوری شروع کردیم تو گروهمون این کارا رو کردن. یه سری مثلا دستگاه‌هایی گرفتیم برای همین کارهای تستای غیر مخرب و اینا. در واقعش از همون موقع اولا آروم آروم شروع شد و تا الان که یعنی واقعا یه بخشی رو درست کردیم که مثلا میریم آدما رو ترین میکنیم تو این زمینه که چجوری از این دستگاه‌ها استفاده کنن. بعد مثلا خودمونم مثلا خیلی پروژه‌های مختلف ازش استفاده کردیم، یه سری تجربه ها کسب کردیم که مثلا
آره مثلا یه همچین چیزی میبینی معنیش چیه، یا حالا خیلی نمیخوام بگم چون اصلا نمیدونم تو چه تخصصهایی هستین که مثلا این به دردتون میخوره یا نه. حالا اگه بود برام بنویسین، میخوایم بیشتر بدونیم میتونم بیشتر حرف بزنم. ولی آره خلاصه اینو مثلا گسترش شدیم و اینا. حالا این یه خوبی که داره اینه که خب مربوطه به کاری که من درسشو خونده بودم و اینا. حالا دقیق همون نبود ولی یه ربطایی داشت و اینا. اصولا هم من حالا اینا بهش میگن ویژوال لرنر. من خیلی آدمیم که با دیدن یاد میگیرم، یعنی و این چیز مال همین نان دیستراکتیو تست اینا خیلی به چیز من میخوره و اینا. من اصولا هم خودم عاشق مثلا اندازه‌گیری کردن چه میدونم چیزا، مثلا خودم مثلا چه میدونم یه رینگ دارم که مثلا خوابم و مثلا بررسی میکنه، یه چه میدونم از این ووب چیزا دارم که مثلا برای ورزش اینا چیزمو وایتالامو ترک میکنه، یه ساعت دارم که چیز میکنه، اپل واچ دارم که مثلا چیز میکنه. کلا اصولا عاشق این چیزام، عاشق اندازه گیری ام، عاشق اینم که مثلا چه میدونم یه کاری انجام میدم بتونم اثرش رو با دیتا دنبال کنم، ببینم مثلا چه جوری چیز کرده که خیلی مچه با این کاری که انجام میدم و اینا. آره دیگه خلاصه حالا این چیز کاری من بود. حالا یه ذره هم میخوام راجع به مقدار کار و اینا work life balance اینا مثلا کاری حرف بزنم. توی آمریکا اصولاً مقدار مرخصی اونقدر زیاد نیست. حالا شرکت ما خیلی بهتر شده، هم هالیدیامون و تعطیل رسمیمون رو اضافه کرده، هم مرخصیامون رو. حالا مثلا من که حالا تو رتبه‌ای که الان هستم بعد 7 سال خب یه ذره مرخصی بیشتر از انتری لولامون میگیرم، ولی اصولا تو شرکت‌های آمریکایی این مرخصی‌ها خیلی زیاد نیست. یعنی مثلا تو اروپا فکر میکنم کمتر از 1 ماه نمیتونی داشته باشی، ولی مثلا تو آمریکا مثلا میدونم مثلا 2 هفته، شاید هم بعضیش جا 11 روز، چقدر خیلی کمتر میدن. بعد مثلا تعطیلات رسمی هم مثلا شاید 4-5 روز، اینا بیشتر نباشه. اصولا تو یعنی مرخصی زیاد نداری و چیز همین تعطیلات رسمی اینا هم زیاد نیست. بعد حالا همونی هم که داری اصولا مدل کار کردناشون و اینا یه جوریه که حتی همون مرخصی هایی هم که داری، یعنی مثلا یهو میبینی کار و اینا یه مدلیه که تو اصلا نمیتونی خیلی ازش استفاده کنی و اینا. حالا قبل کووید یه سری این که بری سر کار هر روز باید سر کار بری و اینا هم بود که با ترکیب اینکه مرخصی هم نمیری و چه میدونم اینا خیلی سخت بود. بعد کووید حداقل تا الان ادامه پیدا کرده. آره دیگه بعد کووید اینا یه ذره شرکت‌ها تقریبا اکثرا گذاشتن که آدم‌ها از خونه و اینا کار کنن. اون اوایل که کامل از خونه بود، بعدش هم شد یه میکسی از هر دوتاش. مال ما هم این مدلیه که یه 2-3 روز از خونه میتونیم کار کنیم، یه 2-3 روز هم میریم شرکت و اینا. البته ما از همون اول تو خود چیز کووید هم چون کارهای سایت و اینا داشتیم اصولا هیچ وقت بیرون رفتنمون قطع نشد، ولی حالا همینش هم خوبه که یه میکسی از دوتاشو داریم و اینا. بعد دیگه تو ویدیوهای قبلیم دیدم یه ذره راجع به اینکه مثلا درآمد این رشته عمران و معماری اینا چه مدلیه تو آمریکا و اینا، خوب پول میگیرن و اینا ازم پرسیده بودین. خواستم یه ذره راجع به اون بگم. توی اصولا فکرم میکنم اینو تقریبا مطمئنم که احتمالاً درسته و اینا، اصولا تو آمریکا تو همه رشته ها درآمدها بالاتر از جای دیگه است. حالا جاهای دیگه هم منظورم مثلا اروپا و کانادا و ایناست. و یه ذره هم تکساشون پایین تره به نسبت اروپا میدونم تکسای خیلی بالایی میگیرن. اینجا البته بستگی داره کجای آمریکا باشی. اینا یه سری استیت ها دارن مثل تگزاس و فلوریدا و اینا که اینا تکس استیت نمیگیرن.
آره توی آمریکا اصولاً 3 مدل مالیات هست. اولیش مالیات فدرال. خب اینجا میدونین که حکومتشون این مدلیه که دولت اصلی یه بهش میگن دولت فدرال، بعد مثلا ایالت‌های مختلف هست که اونا هر کدوم خودشونو اداره میکنن. حالا دولت فدرالی یه دونه مالیات میگیره، استیتی که توشی میتونه یه مالیات بگیره. بعضی شهرهای به خصوص مثل نیویورک مالیات شهر هم دارن و حالا بعضی ایالت‌ها تکس نمیگیرن، مالیات نمیگیرن، مثل تگزاس و فلوریدا. بعضی ایالت‌ها هم خیلی زیاد نمیگیرن، ولی این ایالت‌هایی که معمولاً مالیات نمیگیرن، مالیات‌های خونه‌شون خیلی بالاست. یعنی تو اگه خونه بخری یهو می‌بینی مثلا تو تگزاس بالای 2% مثلا باید مالیات خونه بدی که رقمش بالا میشه. ولی مثلا حالا توی استیت، مثلا جایی که من هستم، نیویورک، شهر نیویورک، من هم مالیات فدرال برای دولت چیزو میدم، هم استیت هم تکس داره. مثلا فدرال یه چیزی نزدیک 15 تا 20-25%. استیت ایالت هم یه بین 3 تا 6% میگیره، فکر کنم بالاترین درصدی که میگیره 6، بعد اینجوری 6 میونه. بعد سیتی هم یه 3% تکس میگیره و اینا همه با هم جمع میشه. یعنی مثلا تو میای میبینی آخرش مثلا حالا اگه به این چیزای به این اکانت های برای بازنشستگیت هم اگه توشون بخوای مثلا پول و اینا بریزی، تقریبا 40% حقوقت میره برای تکس و بیمه و این چیزا و مثلا 60%ش برات میمونه. و کلا هم مثلا توی یه جایی مثل نیویورک هزینه زندگی هم خب خیلی بالاست دیگه، هم اجاره ها خیلی زیاده، هم اصولا حتی هزینه های خورد و خوراک و اینا از جای دیگه گرون تره. و حالا بر همین میگم که مثلا این قیمت ها آره مثلا حقوقا بالاتر هست توی آمریکا، ولی خیلی بسته به جایی که میری داری. مثلا توی رشته های ما، رشته های مهندسی، اصولا یه حدی که بالاتر نیست و مثلا من میدونم شرکتمون همون مقداری که به من پول میده توی شهر نیویورک، همون مقدارم مثلا به یکی تو شیکاگو میده، به یکی توی مثلا تگزاس میده. بعد حالا ولی همون رو در نظر بگیریم، مثلا من دارم 40% مالیات میدم، ولی یکی که مثلا تو تگزاسه نه سیتی تکس داره نه استیت تکس داره، فقط یه چیز فدرال میده، مثلا تاش بگی مثلا 20-25% بده و خب خیلی پول بیشتر براش میمونه دیگه. درنش میگم اینا رو باید در نظر بگیرین. ولی آره کلا میدونم که رقمی که میدن بیشتر از جاهای دیگه است. بعد دیگه فکر کنم همه چی رو راجبش حرف زدم. حالا اگه سوالی دارین، اگه چیزی بوده که من جوابش رو ندادم یا مثلا راجب این چیزایی که جوابشو دادم اگه با سوال بیشتری دارین، میتونین توی کامنت ها بنویسین و من سعی میکنم توی ویدیوی دیگه راجبش بیشتر حرف بزنم. مرسی که به ویدیوم گوش کردین. اگه دوست داشتین ویدیو رو لایک کنین و سابسکرایب کنین. سابسکرایب کردن کمک میکنه که ویدیو بیشتر دیده شه. مرسی که باز به حرفم گوش کردین و تا ویدیو بعدی میبینمتون. خدا.